قسمت اول دنبال قسمت اول برنامه پنجم. پس برگسون دیده که در این افرادی که یک در سه دسته هستن، یک دسته اونها قهرمان ها هستن که بشریت رو به بالا میبرن، دیده که اعمال اینها هر کدام از اعمال با ارزش انجام دادن بر پایه اموسیون حس بزرگی بوده سرچشمه گرفته و چون انتویسیون اراده هست، تصمیم ناگهانی هست و قطع کردن یک زندگی بر اساس عادت و در یک راهی انسان میفته که راهی ناشناخته است و در وهله اول عبورش غیر قابل انجام است، غیر قابل عبوره. این وحدت درونی بهتون گفتم طبق نظر برگسون با آزادی مثبت انسان توش یه وحدت درونی به وجود میاره که جهت میده به زندگیش، یعنی انسان رو در آینده مکان میده. این وحدت درونی واژه برگسون رو به واژه کاخساز آرامش متافیزیکی نزدیک میکنم و در برنامه بعدی در رابطه با جامعه مدنی و آرامش متافیزیکی براتون صحبت خواهم کرد و میبینیم که چطور خودمختار شدن یعنی فردیت خود رو ساختن، انتخاب رو در بر داره. گفتیم انتخاب عمل کردن هست و انتخاب کردن آفریدن رو به وجود میاره و ژاک لاکان که پسیکانالیست فرانسوی بوده گفته که هیچ کس بهتر از خود فرد نمیتونه خود رو خودمختار بکنه و یادآوری میکنم که دو بینش در مورد انسان به دو بینش در مورد زمان ربط پیدا میکنه. من اونها رو ربط میدم. یکی بینش مکانیکی بر پایه مکانیک هست، دیگری شیء، اون رو به اجزای خودش میتونم تقسیم کنم، بعدش اونها رو وصل کنم 100% اون شیء اولیه رو به وجود بیارم و رابطه من با دیگری رابطه من و آن است طبق گفته بوبر و در اینجا قادر اون فردی که این کار رو میتونه با روی فرد دیگری انجام بده چون اونو شیء میدونه خودش رو قادر مطلق میدونه. اینجا یک صحبتی از شومسکی بکنم. شومسکی در همون کتابی هستش که یا یک کتاب دیگرش هست، فکر کنم در همون کتابش هست که در مورد طبیعت انسان میگه، گفته که در مورد این بینشی که من قادر مطلق هستم از سلطه‌گران آمریکایی صحبت میکنه که برای اونها علم سفیدپوست هست و علم مردان سفیدپوست و بینش دوم که یه نوع دیگه در بینش در مورد زمان، انسان و زمان هستش، بر انسان در زمان زندگی میکنه و دارای تاریخ هست. صحبت کاخساز رو به یاد خودتون بیارین، در همین برنامه پنجم صحبت کردم و در نتیجه انسان به این طریق به یک نوع استقلال میرسه و به استقلال رسیدن فرد با خودمختار شدنش روابط ضروری اجتماعی رو از بین نمیبره. گفتیم که قوه نگفتن در انسان وجود داره و قابلیت انتقادی پرورشی هست و انسان با منتقد به دنیا نمیاد و از سه اجزای پیشیشه حرف زدیم. روان انسان که واقعیت، ایماژینری و سمبولیسم هستش. نتیجه شناخت غیریت یعنی قبول شناخت و آگاهی به غیریت استقلال فرد رو به وجود میاره و این معنی استقلال رو میتونم با 3 واژه، 3 کنسپت که برای شما توضیح بدم که تفاوتی که بین اینا هست واژه استقلال فرد رو بهتر درک بکنید. 3 واژه هست: اژان، اکتور، اوتور که علوم تربیتی از علوم‌های مختلف به وجود آمدن و فقط انسان رو نمیشه با شناخت درونی که پسیکانالیست علم فروید میده تعریف کرد. همچنین انسان رو فقط با جامعه شناسی نمیشه تعریف کرد چون جامعه شناسی یک تئوری پنهانی روانشناسی داره و روانشناسی یک تئوری پنهانی جامعه شناسی داره و برای فردی که دکترای ما رو درست کرده، وقتی که جامعه شناسی ارگانیزاسیون در فرانسه برای اینکه فرد رو بهتر تعریف بکنه یک کنسپت جدید درست میکنه که کنسپت اکتور هست، این نشان دهنده این مرزهای پنهانی هست. حالا واژه آژان یعنی چه؟ یعنی که فرد در یک سیستم زندگی میکنه و اطاعت محض داره و یکی از چرخهای یک ماشین هست و بدون اراده است.
واژه اکتور یعنی هنرپیشه یعنی چه؟ یعنی فرد یک مقدار دارای تاریخ میشه چون بیولوژیکی هست، یک مقدار دارای بیداری میشه، یک مقدار دارای قوه پیشنهاد کردن و در نتیجه یک مقدار هدفدار میشه. ولی با این حال باز در محدوده های استاتیک در شرایط استاتیکی که قبلا به وجود آمده زندگی میکنه. و در این نوع دوم یعنی در اکتور یعنی هنرپیشه فرد میتونه معنا بده به عملهاش. در واژه اوتور که یعنی خود رو آفریدن که فردی که دکترای ما را ساخته در علوم تربیتی این کنسپت رو به وجود آورده، در اینجا فرد در زمان زندگی میکنه و دارای همون قوه انتقادی درستی هستش و همونطور که گفتم برای ژاک اردوانو زبان یکی از ابزارهای کنترل روحی افراد هست در عصر معاصر و هدف سیستم تربیتی به استقلال رسوندن افراد هست و این جمله اردوانو نزدیک است به جمله ناصر کاخساز در مقاله خودش سوسیال دموکراسی سوسیالیسم غیر ایدئولوژیک. کاخساز میگه که سوسیالیسم یک نظم هست نه نظام و به گفته درنمات که نمایشنامه نویس سوسیال دموکرات آلمانی هستش، زبان بورژوازی و سوسیالیسم تا موقعی که نظم نباشن باز هستن، گشوده هستن و موقعی که به نظام یا سیستم تبدیل میشن بسته و منحط میشن. باقی مجموعه در برنامه ششم به اطلاع شما خواهد شد.